خدایا ای مهربان پروردگارم، روزم را با نام و حضور تو آغاز می کنم. حضوری که آشکار است در درختان و در برگ‌هایشان، در انوار نورانی خورشید، در نوای زیبای پرندگان، در هوای دلنواز پاییزی، در نعمتهای بیکرانت و در لحظه لحظه های زندگیم. خدایا از تو سپاسگزارم برای یک صبح زیبای دیگر. با ترنم دلنشین پرندگانت از تو سپاسگزارم. شکر برای یک روز زیبای دیگر. شکر برای سلامتی جسم و جانم. شکر و هزاران شکر برای وجود ارزشمند عزیزانم. سپاس میگویم خدای خوبم را که زندگیم خوب است، سازم کوک، صبحم قشنگ و شبم آرام. قلبی شوق‌گزار دارم و پر از عشق و یک دنیا دوست با دنیایی از مهر. همین دوستانی را که دلشان دریا و مهرشان پاینده است. دلم میخواهد بدانند که دوستشان دارم. خدایا شکر که دارمشان. خوشبختی یعنی همین، به همین سادگی. خدایا خودت نگهدارشان باش. در هر ثانیه‌ای که می‌گذرد بیشمار نعمت بر من ارزانی می‌کنی. تپش قلب، دم و بازدم، دیدن، شنیدن، لمس کردن، نبض زدنها، پلک زدنها، فکر کردنها. نعمتهای بیشماری که از شمردن آن ناتوانم و من چقدر بی تفاوت می‌گذرم و مدام از نداشته هایم پیش تو گله و شکایت می‌کنم. خدایا برای ناشکری ها و کم طاقتی هایم، برای فراموشکاری ها و بی توجهی هایم مرا ببخش. خدایا به دل نگیر اگر گاهی زبانم از شکرت باز می ایستد و کم می آورد در برابر بزرگیت. ای مهربان ترین مهربان ها، بهترین ها رو برای ما مقدور فرما. خدایا از خیمگاه رحمتت بیرونمان مکن. از آستان مهرت نومیدمان مساز. آرزوها و انتظارهایمان را به حرمان مکشان. از درگاه خویشت ما را مران ای خدای مهربان. ای خدای خوب من، چگونه ناامید باشم در حالی که تو امید منی؟ چگونه سستی بگیرم، چگونه خواری پذیرم که تو تکیه‌گاه منی؟ ای آنکه با کمال زیبایی و نورانیت خویش آنچنان تجلی کرده ای که عظمتت بر تمامی ما سایه افکنده. هرگز نگاهت را از ما مگیر. ای خدای مهربانم، دلم را به تو می سپارم تا از عمق جانم بزدایی هرچه حائل است بین من و خودت، هرچه مرا دور می کند ز تو. همه آنچه از منیت و نواقصم در من است را از من بگیر و ببخشای بر من از عشق و الطاف بی پایان خودت. چنان همیشه که بخشیده ای مرا رها ساز از بند هرچه غیر خوبی و نیکی در وجودم است و پر کن خالی درونم را با عشق ناب الهی خود که جز این نتوانم نیک بمانم و مهر بیفشانم. مهربانا، هزاران شکر که در کنارمان هستی و قرار و آرام دلهای بیقرارمان. جز تو چه جوییم و جز تو که را خوانیم که همه تویی و جز تو همه هیچ. خداوندا لحظاتمان را قرین رحمت و مهربانیت بفرما و ما را در ادامه راهمان تنها مگذار که یک لحظه بی تو ویرانی دنیاست. خدای من،
نمیدانم گاهی کجای دنیا گمت میکنم، در هیاهوی بازار، در خستگی هایم، در وسوسه های نفسم، نمیدانم. اما گاهی تو را گم میکنم، مثل کودکی که در بازار دستان مهربان مادرش را رها کرده و به تماشای عروسکی مشغول است. بعد می‌بیند مادرش نیست و هیچ عروسکی او را خوشحال نمی کند. به کودکیم بنگر، هرچند خودم تو را گم می کنم، اما تو باز پیدایم می کنی. خدایا، به تو پناه میبرم از اینکه در آراستن صورتم چنان مشغول شوم که از اصلاح سیرتم باز بمانم. خدایا، سیرت را تو میبینی و صورت را دیگران. شرم دارم از اینکه محبوب دیگران باشم و منفور تو. پس خدایا، تو خوش صورت و خوش سیرتم کن که اول محبوب تو باشم، بعد دیگران. خدای عزیزم، نورت را در وجودمان متجلی کن که سخت محتاج آنی. برکت نگاهت را در نگاهمان بریز تا هر کجا که می نگریم نیکی باشد و مهر. خدایا، دستمان را بگیر تا یادمان باشد که باید دستی را بگیریم. نگاه مهربانت را از ما دریغ مکن تا یادمان باشد که باید به تمامی نگاهی باشیم از سر مهر و عشق به انسانها. خدایا، تو رهایم نکن. تو را غریب دیدم و غریبانه غریبت شدم. تو را بخشنده پنداشتم و گناهکار شدم. تو را وفادار دیدم و هر جا که رفتم بازگشتم. تو را گرم دیدم و در سردترین لحظه ها به سراغت آمدم. تو مرا چه دیدی که اینقدر وفادار ماندی؟ نه اونقدر پاکم که کمکم کنی و نه اونقدر بدم که رهایم کنی. میان این دو گم شده‌ام و هم خود را و هم تو را آزار میدهم. شاید نتوانستم آنی باشم که تو خواستی، اما هرگز دوست ندارم آنی باشم که تو رهایم کنی. گاهی حجم دنیای درونم از وجودت تهی می شود. آن وقت من میمانم و تنهایی و ترس ها و دردها و امیدهایم و یک آرزوی دور از دسترس. تنها نور وجود توست که دلم را آرام نگاه می دارد. خدایا، خودت خوب می‌دانی در ثانیه‌های ناامیدی پاهایم از حرکت می‌ایستند. دلم از خواستن تهی می‌شود، اما دستانم باز هم به سمت توست. خدای من، تا تو را دارم و دلی که صدایت می‌زند ناامید نخواهم بود. می‌دانم همین روزها مثل همیشه نگاه مهربانت مرهم خستگی‌هایم خواهد شد. مهربان من، میدانم که تو فراموشم نکرده ای و همین روزها باز هم مات و مبهوت تمام نشانه هایت می شدم. نشانه هایی که آرام می کنند دلم را. خدایا، من صدایت می زنم، چرا که جز خودت هیچ کس را گره گشای مشکلاتم نمی دانم. من تو را دارم و دلی که یقین دارد به بودنت، یقینی که آرامم می کند. یقین دارم خدایم مرا رها نخواهد کرد. ای خدای خوبم، من بهترین درس ها را در زمان سختی آموختم و دانستم صبور بودن با تمام سختیش یک ایمان است و در نهایت حلاوت شیرینی دارد و خویشتن‌داری یک عبادت. فهمیدم ناکامی به معنای تأخیر است، نه شکست، و خندیدن یک نیایش است و انتقال حال خوب به دیگران. فهمیدم جز به تو نمیتوان امید داشت و جز با عشق به تو نمیتوان زندگی کرد. دریافتم
که همه چیز فقط به دست ذات مقدس توست. ما خدایی داریم که با وجود بودنش همه چیز حل می شود. ای دوست، من در صبحی زیبا یادت می کنم تا همه لحظه هایت چون روز باشد و همه روزهایت به زیبایی تابلوی هزار رنگ. امروز روز سپاسگزاری از خداوند است، او که عشق را آفرید تا یادمان باشد کسی هست برای عاشق بودن. ایمان بیاوریم به پرواز یک پرنده، به طلوع آفتاب، به تغییر یک فصل، به آواز یک پرنده، به لبخند یک رهگذر، به گرمای یک دست، به حضور یک دوست و ایمان بیاوریم به عشق و به خدایی که همیشه با ماست. روزهایتان عشق باران و روزتان به خیر و شادی. موفق باشید. دوستتون دارم.